سلام بچه‌ها، چطورید؟ من کامرانم و اینجا چنل خفن داداکامیه. توی ویدیو امروز می‌خوایم اتاق کثیف و به هم ریخته رو به یه اتاق خیلی حرفه‌ای برای تولید محتوا تبدیل کنیم و قراره اینجا کلی اتفاقای خیلی خفن بیفته. خیلی خوب، اتاق رو کامل خالی کردم و فقط دستگاه داره یه سری شلف برام درست میکنه که این شلف ها رو هم درست کنه و بعدش دیگه دستگاه رو هم جمع کنم، این موکت زیر رو هم جمعش کنم و یه بیایم این قسمت ها رو رنگشون کنیم ببینیم چطوری از آب در میاد. خیلی خوب، بالاخره این دوتای اولی کامل شدن. خیلی خوب، تا الان بیرون بودم، داشتم دنبال پرده فروشی میگشتم، بالاخره یه پرده پیدا کردم و خریدمش. حالا عکسشو براتون میذارم، عکس که نه فیلمشو براتون میذارم، دادم همونجا بدوزنش. وقتی که دوختنش میریم میگیریمش رو با هم دیگه میبینیمش. و برای اون طبقه هایی هم که میخوام درست کنم بغل اتاق رفتم نوپان خریدم و حالا اون شلفاش هم قرار شد که با پرینتر سه‌بعدی خودمون درست کنیم. شلفایی هم که خریدم اینان، میگم شلفا خدایا، این نوپانایی هم که خریدم اینان 4 تا نوپان 12x70 خریدم. باید بریم با هم دیگه رنگشون کنیم که رنگ مشکی هم خریدم با رنگ سفید توسی درست کنم. ته ماشینم هم چقدر کثیفه. شت. بزن بریم ببینیم دیگه چطوری میشه دیگه. بریم اینا رو کم کم درستشون کنیم و وصلشون کنیم و اتاق حرفه‌ای کنیم. خیلی خوب، رنگ درست کردم، رنگ توسی کم رنگ. این نوپانایی که گرفتیم و رنگشون کنیم ببینیم چه شکلی میشن دیگه. خیلی خوب، یه سمتشون رو رنگ زدم و همون رنگی شد که دقیقا میخواستم، رنگ توسی که با این خورشوهاش یه جلوه خیلی باحالی داره. خیلی خوب، جای پرینتر رو من عوض کردم که تا اون اتاق رنگش میکنیم بتونم این شلفا رو پرینتشون بگیرم. و الانم این 2 تا دیگه هم پرینت گرفته شد. 2 تا هم اینجا تا الان 4 تا شده و هنوز 4 تا دیگه هم باید پرینت گرفته بشه. اینا خیلی خوب شده. بریم بقیه هم بزنیم زیر پرینت و بریم و اون اتاق رو رنگش کنیم. بعدش حالا یه حرکتای دیگه هم باید داخلش بزنیم. 2 hours later. سلام، چطوری؟ یک روز گذشت و الان صبح تقریبا 7-8 صبح بیدار شدم، گچ درست کردم، داشتم سوراخ‌های دیوار رو میگرفتم که بعدش بتونم دوباره رنگش کنم و دیوار صاف از آب در بیاد. هر روز صبح بلند میشم اینقدر کار میکنم، بعد یه دونه لایک نمیکنی. خیلی خوب، بریم برای راند بعدی رنگ زدن. اینجا یه دست رنگ بزنیم و شبم باز یه دست دیگه رنگ بزنیم. What the fuck؟ این دست سوم دارم رنگ میزنم. دیوار اینقدر خرابه و خونه اینقدر قدیمی سازه که گچاش قشنگ نیم برداشته، داره میریزه گچاش. سعی کردم تا اونجایی که میتونم بتونه کنم و رنگ بزنم. از عجایب پرینتر سه‌بعدی. What the fuck؟ چطوری هنوز داره میزنه؟ چرا هنوز جدا نشده واقعا؟ این وضعیت صورت منه و همزمان که دارم اونجا رو رنگ میکنم دارم همزمان کارم میکنم، برای یه ویدیو جدید دارم برنامه میریزم. بیام بهتون نشون بدم. خیلی خوب، همزمان دارم دنبال ایده میگردم و حالا دنبال یه صفحه چاپ خوب میگردم. کلی آتاشخال اینجا ریخته، باید همه رو مرتب کنم و همزمان دارم از این شلفا درست میکنم برای وصل کردن حالا اون چی بهش میگن، شلف اون تاقچه هامون و دارم دونه دونه درست میکنم. دو تا که درست میکردم اینطوری خراب میشدن، اونم بخاطر چسبمه. باید یه چسب خیلی خوب از اینترنت سفارش بدم، متأسفانه داخل شهرمون هرچی گشتم پیدا نکردم. خیلی خوب، مورد بعدی که هست خدایا، اتاق تا اونجا که میشد رنگ کردم
دیوارش گچی که قبلا داخلش استفاده شده گچ خیلی آشغالی بوده، خیلی راحت کنده میشه گچش و خب تا اونجایی که میتونستم خودم درستش کردم و رنگش خوب شده. اینجا هم رنگش رو تیره تر کردم که نصف بک‌گراند پشت سرم میشه. باید هنوز 2 دسته دیگه رنگ بخوره که این سفیدیاش از بین بره. این پایین رو هم یه برنامه دارم که این سرامیکا رو کامل بپوشونم. واقعا دهنم اسفالت شده. یه دونه لایک به این ویدیو بدید دیگه، اون انگشتر رو آبیش کن. دمت گرم، اسفالت شد. خب بالاخره تموم شد. دهنم سرویس شد، کل اینجا رو رنگ زدم. بعد این سمت الان رنگش خوش شده، می‌بینیم که یک دسته و این سمت هنوز رنگش خوش نشده. این قسمت یکم از این رنگ تیرها پاشی دوباره رنگش کردم. این برای من می‌بینید دو رنگه بخاطر اینکه هنوز خوش نشده. خوش بشه خوشگل میشه. خب بریم برای تمیز کردن اینجا. این دیوارا رو تمیز کنم و اینا. بریم واسه تمیز کردنش. Meanwhile. خیلی خب الان تقریبا ساعتای 9-10 شبه. بعد رنگا تقریبا خوش شده. موکت تهش رو انداختم تا اتاق رو بریم که بهتون نشون بدم که چی شده. خیلی خب این موکته تقریبا 20 سال برای اینجا کار میکنه برامون و همچنان باید کار کنه. این دیواره خیلی خوب شد. این دیوارم خوب شده. بعد نیست این دیواره هنوز یکم باید خوش بشه. این پاییناش میبینید که هنوز خیسه، ولی خب رنگش خیلی خوب شده. من که رنگش دوست دارم. کلی وسایل خریدم که باید بیام اینجا وصلشون کنیم. این پایینا رو هم باید بپوشونیم و هنوز خیلی کار داره. بریم که بقیه کاراش رو انجام بدیم. خیلی خوب اینا هم پریزای برقن، گفتم که بیام رنگشون کنم. این هم از پریزای برق. یوری نشکست. خیلی خب الان رفتم یه میله پرده خریدم. این میله پرده 3 متری برای اون پرده‌ای که خریدم و قراره بزنیم به دیوار. بریم پرده رو هم وصلش کنیم ببینیم که چطوری میشه. خیلی خوب بالاخره کارهای اتاق تقریبا تموم شد. بریم که اتاق رو بهتون نشون بدم، بگم که چی کارهایی کردم توی این 3 روزه و اتاق از اون وضعیت آشغالیش در آوردم. خیلی خفن‌تر شده و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و با لایکاتون از من حمایت کنید دیگه. دمتون گرم. بزن بریم که بهتون نشون بدم. این نوره داره اذیت میکنه. بله این در کثیفمون خیلی خوب تقریبا از اون وضعیتش در اومد. این میزو گذاشتم اینجا ولی این کلا این قسمت باید عوض شه. فعلا بودجه تموم شده و باید اینجا یه میز کامل بندازم دیگه. یعنی از این قسمت تا اون آخر یه میز بزرگ بندازم که هم دستگاه بذارم روش، هم سیستم و اینا و حالا یه آنباکسی چیزی باشه بتونم روی این میزی که حالا درست میکنم براتون انجام بدم. لپتاپمو گذاشتم و حالا این کابل مابلی که هم این پشته که آوردمشون این گوشه که از همینجا برق دستگاه رو هم تامین کنم. یه رینگ لایت بزرگ باید بخرم حتما و دستگاه گذاشتم اینجا و این گوشه پنجره رو هم یه ذره سوراخ کردم. یه فن بزرگتر و قوی‌تر باید بگیرم برای دستگاه بذارم و حالا این پشت دستگاه هم باید یه چیزی بذارم برای گرفتن ویدیوهای تایم لپسمون و یه دونه از اون تاقچه‌هامون رو زدم اینجا
که حالا یه سری وسایل‌های دستگاه بذارم روش، مثلا این حالا کاتر رو نمیدونم، این چسماتیکی‌ها و اینا رو بذارم اینجا. بعد اینجا هنوز جای کار داره، ولی متأسفانه مرخصیم داره تموم میشه، وقت نمی‌کنم که اینجا رو هم درست کنم. و حالا این میز و اینا و جای مهمی که باید بهتون نشون بدم این قسمته. خیلی قشنگ شده. من که اینجا رو خیلی دوستش دارم. یه سری ابزارا و حالا این فیلامنتامو گذاشتم اینجا. 2 تا از فیلامنتام تموم شده، باید واسه فیلامنت بخرم و فیلامنتم خیلی قیمتش رفته بالا. و یه سری ابزاراتمو گذاشتم اینجا. حالا باید جای هم برای اینا درست کنم هنوز. و این تاقچه‌های زیبامون که کارامونو میذاریم داخلش و این پرده بزرگ زیبا که قراره بک‌گراند اکثر ویدیوهامون باشه. و اون بالا هم هست که هنوز باید پرش کنم. یه دونه از این LED، از این ریسه های LED شیلنگی بهش میگن، چی میگم، از این رنگ مهتابی هم گرفتم گذاشتم اونجا. و هنوز یه سری وسایل دیگه هم باید بخرم بذارم اینجا که هنوز جای کار داره، ولی خب اتاق از اون وضعیتش در اومد و این شد دیگه. نظرتون چیه؟ چطوری شده؟ به نظر شما جذاب شده یا نه؟ این هزینه‌ای که کردم چطوریه؟ امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. این هزینه‌هایی که میکنم، این هزینه‌هایی که میکنم برای این ویدیوهایی که براتون میسازم فقط برای اینه که یه ویدیوی جذاب تحویلتون بدم، یه ویدیو که از دیدنش لذت ببرید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و یه هرچند کم بتونم حالتون رو خوب کنم. و میدونم خیلی از امکاناتم کامل نیست و شاید اون قدری که باید جذاب نباشم، ولی خب دارم تلاشمو میکنم که ویدیوهای خیلی خفنی براتون درست کنم و ممنونم که از من حمایت میکنید و همونطور که توی ویدیوهای قبلی از من حمایت کردید و با لایک و کامنتاتون منو خوشحال کردید. و خودتون میدونید، اونایی که برای من کامنت گذاشتن میدونن که با هر دونه کامنتی که برام میذارن چقدر خوشحالم میکنن و ریاکشن منو دیدن. دمتون گرم که این ویدیو رو تا آخر دید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای بعدی ما، خدا نگهدارتون.